بسم الله الرحمن الرحیم. استاد: هر شخص ذره جاودانی دارد، ولی ذره جاودان استاد بسیار بزرگتر است. به خاطر اینکه استاد روی خودش کار کرده، قدمت بیشتری دارد و عاشق‌تر است و مسیر بسیار طولانی تری را در اصطلاح طی طریق کرده و شامل ذره‌های جاودان بیشتری است و بر اساس بودنش ارتعاش خیلی بیشتری را از خود ساطع می کند. در واقع استاد خود من است در یک موقعیت مکانی دیگر و استاد ناظر کل است. استاد دو نوع است. یا استاد در قید حیات هست و یا نیست. که در این صورت استاد باطنی هست که ضمیر متعالی استاد در حال پرورش شاگردانش هست. البته که استاد در قید حیات به صورت باطنی هم در خواب و هم در بیداری شاگردانش را پرورش می دهد. استاد در 3 زاویه تدریس می کند. 1. هستی شناسی که قوانین و تجربیاتی که در طبیعت هست توسط اساتید کشف شده و به صورت تکنولوژی در می آید. 2. متافیزیک علمی. منظور وحدت کثیر است که به معنی یکی شدن با اجزای کائنات هست. 3. به صورت باطنی. استاد شاگردان را با ابعاد بالاتر از زمین اتصال می دهد که این روش بالاترین ارتعاش را دارد و علم این موضوع به صورت اسرار و یا کد منتقل می شود. زمانی که جمعی برای دریافت آگاهی و نور متمرکز می شوند، اتصالی ایجاد می شود و در نتیجه می توان انرژی بیشتری دریافت کرد و در صورت تسلیم بودن نفس شاگرد و پذیرش تمامی دستوراتی که استاد به شاگردان می دهد، اتصال استاد به ضمیر باطنی شاگردها بهتر خواهد بود و امکان پیشرفت سریعتر شاگردها فراهم می شود. لازم به توضیح است که اساتید همگی دارای آگاهی، علم و خرد بالایی هستند. شاید برای بعضی سوال پیش بیاید که چرا اساتید پول دریافت می کنند. همانطور که می دانید برای دریافت هر خدمتی بهایی پرداخت می شود. در زمانهای قدیم خدمات به صورت پایاپای و مبادله کالا به کالا بود. اما بعد از شکل گرفتن ماتریکس و تاریکی، ابزاری به نام پول را آوردند که بتوانند از این طریق کنترل را در دست داشته باشند. در ابتدای خلقت ظلمت یا در اصطلاح نور علی نور بوده که در این فضا همزمان هیچ چیز و همه چیز بوده است. برای این گفته می شود هیچ چیز چون برای ما انسانها چیزی هنوز به نور و تجلی تبدیل نشده که درکش کنیم. این ظلمت قابلیت خلق همه چیز را دارد و بر اساس ظرفیت انسان متعالی تبدیل به نور می شود. از نظر قانون متافیزیکی باطنی، منبسط ترین حالت انرژی صوت است و در ابتدا صوت خداوند بوده و در کتاب آسمانی در ابتدا خداوند کلمه بوده. این صوت به نور تبدیل می شود که به عنوان بیگ بنگ هم شناخته می شود. دلیل خلقت تجربه است. به عنوان مثال داستان پینوکیو را در نظر بگیرید که پدر ژپتو در نقش خالق نمادین این عروسک چوبی را می سازد و به آن امکانات می دهد تا این عروسک تجربیاتی کسب کند و بتواند به جنس خالق خود نزدیک بشود و در نهایت تبدیل به آدم می شود. وقتی این انسان رابطه عاشقانه‌ای با منبع هستی و خالق خود یعنی خداوند را دارد، با هدف تجلی و با هدف اینکه خداوند را همان گونه که خداوند معشوقش یعنی انسان را فهمیده بخواهد بفهمد، از او فاصله می‌گیرد. شکل 1 اشل هستی الگوی هبوط و سقوط انسان است. انسان در مرکز شماره 1 واقع در بال چپ خلقت را تجربه می کند. در دومین مرکز
آگاهی را تجربه می کند. در سومین مرکز انرژی را تجربه می کند و در پایین ترین نقطه و در پایه دوبال مرکز چهارم که همین جهان فیزیکی که همه ما در حال تجربهش هستیم را تجربه می کند. هدف ما در کالبد یا جهان چهارم درک عشق یا توازن است. شما دو وجه برای تجربه دارید. یک وجه تاریک که در آن شیطنت می کنید و می خواهید آن را درک کنید. ممکن است در وجه تاریک خود حتی دروغ و یا خیانت را تجربه کنید. وجه دیگر نورانی است که در آن تمایل به راستگویی، عشق ورزیدن و محبت به دیگران را تجربه می کنید. شما در سیاره زمین تضاد و دوگانگی را تجربه می کنید. همه چیز در روی زمین جفت متضاد دارد. نور در مقابل تاریکی، خوبی در مقابل بدی، تلاش در مقابل تنبلی، محبت در مقابل نفرت. و هر چیزی که شما در اطرافتان نگاه کنید یک جفت متضاد دارد. در واقع شما آنقدر بین این دو بال چپ و راست بازی می‌خورید و تجربه می‌کنید تا در نهایت تعادل را یاد بگیرید. تا یاد بگیرید که خودتان بتوانید خالق باشید و بتوانید اراده آزاد داشته باشید. در ابتدای قضیه شما چون هنوز تاریکی و نور را درک نکرده اید، قابلیت این را ندارید که بتوانید تعادل را حفظ کنید و بتوانید نقطه سوم یعنی عشق را خلق کنید. تجربیات زندگی شما در رابطه با این دو وجه تاریکی و نور خواهد بود. یعنی یک جایی با بره درونتان ارتباط می‌گیرید و جایی دیگر با گرگ درونتان ارتباط می‌گیرید. یک جایی احساس می‌کنید که به شما ظلم شده و در جای دیگر احساس می‌کنید که به کسی ظلم کرده اید. برای شاگردی که هنوز رها نشده، در ابتدای قضیه شما تحت تأثیر انرژی حاکم بر سیاره زمین هستید و نمی توانید بدون داشتن آگاهی و انرژی تعادل را حفظ کنید. تأثیر خدایان منطقه زندگی شما، ژن‌های موجود در بدن شما و اکتسابات شما و مهمترین آن ناخودآگاه جمعی حاکم بر سیاره زمین باعث می شود شما یا در تاریکی و یا در نور جعلی در واقع بازی بخورید و اتفاقات مختلفی برای شما رقم بخورد که هدف شناخت این مسائل در مرکز 4 که نام دیگرش کالبد فیزیکی است، برای رفتن به کالبد 5 یا همان کالبد اتری است و باید روش آن را یاد بگیریم و ببینیم به چه صورت می توانیم این صعود را داشته باشیم و از یک روند سقوطی که برای ما اتفاق افتاده بتوانیم به سمت خدا برگردیم. انسان دارای 7 کالبد است که در شکل یک نمایش داده شده. هر مرکز یک کالبد، یک مرکز تولید انرژی و یک جهان دارد. اگر شما از دید کالبدی نگاه کنید، متوجه می شوید که الان کجا هستید و چه اتفاقی برای شما دارد می افتد. و اگر از دید علمی نگاه کنید، متوجه مراکز تولید انرژی یا چاکراها می شوید. این نقشه ادراک است که نشان می دهد چه اتفاقی برای نور افتاده است و نیز مراکز تولید انرژی را درک می کنید که هر کدام چه نقشی دارند. در مرکز شماره 1 یا همان چاکرای ریشه، نفس، شهوت، خودخواهی، بازی‌های ذهنی، مراسم آیینی و هر چیزی که مربوط به بقای شما است را تجربه می کنید. مراکز تولید انرژی چیست؟ از نگاه علمی، وقتی که در خلقت صوت به نور تبدیل شد، بعد نور به ارتعاش تبدیل شده و بعد ارتعاش به ماده تبدیل شده است. یعنی بدن فیزیکی انسان که در پایین ترین نقطه اشل عدد 7 قرار دارد، منقبض ترین و پایین ترین بسامد را در بحث خلقت یا انرژی یا ارتعاش دارد. پس متوجه شدیم من انسان فقط این کالبد فیزیکی را ندارم،
و 6 کالبد دیگر دارم که از لحاظ انبساط و ارتعاش از کالبد فیزیکی منبسط تر است. وقتی در مورد کالبد انرژی صحبت می شود که در مرکز 3 قرار می گیرد. انبساط و بسامد بیشتری نسبت به کالبد فیزیکی دارد و نسبت به کالبد فیزیکی قوی ترین کالبد است که کالبد انرژی را عموماً با نام روح می شناسیم و حتما این را شنیده اید که می گویند مثلا فلان شخص روحش را از دست داد. در کالبد انرژی 7 مرکز تولید انرژی وجود دارد. زمانی که نور می خواهد به ارتعاش تبدیل شود، به یک 7 گانه تبدیل می شود که در طیف‌های رنگی بنفش تا قرمز شناخته می شود که اینها در کالبد انرژی از انتهای ستون فقرات به عنوان کالبد ریشه شروع شده و به ترتیب از پایین به سمت بالا که برویم به کالبد ناف، خورشیدی، قلب، گلو، چشم سوم و تاج سر می رسیم که هر کدام نسبت به قبلی بسامد بالاتری پیدا می کند. دستگاهی مانند منشور یا کریستال داریم که انرژی خداوند به آن تابیده می شود و نزدیکترین موجود و ناظر به خدا فقط انسان است. این انسان نور خداوند را در یک پرتوی 7 گانه متجلی می کند که در منقبض‌ترین حالت آن شما سیارات، ستاره‌ها و جهان مادی را تجربه می کنید. هر کدام از این 7 پرتو دوباره خودش 7 مرکز فرعی دارد که هر کدام جای بحث و بررسی دارد. هر کدام از این 7 مرکز تولید انرژی چاکرا نام دارد. هر انسانی بر اساس سالم بودن این کریستال و خالص بودن روح یا کالبد انرژیش می تواند نور خداوند را تبدیل به انرژی‌های قابل تجلی تبدیل کند. هر کدام از کالبدهای انرژی یک اتفاقی را در ذهن و اعمال و رفتار شما رقم می‌زند. به عنوان مثال، اگر کسی فقط مرکز تولید انرژی ریشه در انتهای ستون فقراتش کار کند و مراکز دیگر او انسداد داشته باشد، نمی‌تواند نور را تبدیل کند و در نتیجه او یک انسان خودخواه خواهد بود و فقط مراسم آیینی را طی می‌کند و یا دارای شهوت، بازی‌های ذهنی و گفتگوهای ذهنی است و مثلا به خودش می‌گوید چرا این اتفاق برای من می‌افتد؟ و همه چیز حول محور خودش است و تمام داستان زندگیش در مورد خودش و خانواده‌اش هست و فقط به فکر پول و قدرت طلبی است و چون ترس از مرگ دارد کلاً برای بقا می جنگد و دائم در تلاش است. یک مانترا با این مضمون هست: مرگی وجود ندارد. انسان نمی میرد. مرگی که در این دنیا تجربه می شود در واقع یک انتقال است. نقش عزرائیل دادن یک ارتعاش بالا به کالبد فیزیکی است و کسی که کالبد فیزیکیش ظرفیت این ارتعاش را ندارد، کالبد انرژی کالبد فیزیکیش را تخلیه می کند تا بعد به مسیر خود ادامه دهد که اسم این را مرگ می گذاریم. اما اگر کسی ظرفیت این انرژی را داشته باشد و هنوز در سیاره زمین مأموریت داشته باشد، این انرژی را از عزرائیل که فرشته خداوند هست دریافت می کند تا از این ارتعاش برای ادامه مسیر خود استفاده کند. مثل نسل‌های قبلی که 5000 سال عمر می کردند. هر مرکز تولید انرژی بازتاب تجلی یک عالم است که شما بین خودآگاهی و ناخودآگاهی در بسامد مادون قرمز یعنی در انتهای ستون مهره‌ها تا تاج سر یعنی فرابنفش را تجربه می کنید. مثلا حضرت عیسی مسیح کسی بود که تا بسامد فرابنفش را تجربه کرده و دارای قدرت شفا، دریافت‌های الهی و عروج بوده است. انسان‌های شیطانی که در بسامد مادون قرمز هستند و آنقدر انسداد دارند و آنقدر تاریک شدند که نمی‌توانند نور را از خود عبور دهند و دست به شرارت‌هایی مثل قتل، تجاوز و دزدی می‌زنند.
نتیجه میگیریم که انسان اگر آگاه نباشد میتواند از روی خودخواهی سقوطی فراتر از انتهای ستون فقرات برایش اتفاق بیفتد و همینطور جهل بر انسان مسلط باشد و از مرگ بترسد و عشق دریافت نکند. مرکز دوم یا چاکرای ناک در رابطه با بحث ایثار و دروغین است. یعنی انسانی که تجربیات مختلفی را روی زمین کسب می کند و هنوز جوینده نیست و برای بقای خودش تلاش می کند. آنقدر تجربه می کند و در دوره تکامل رشد می کند تا درک می کند که زندگی فقط در مورد خودش نیست، بلکه زندگی می تواند در مورد کمک به دیگران هم باشد و می تواند در زندگی نگاه جمعی داشته باشد و آهسته آهسته شروع به ایثار می کند و از خانواده خودش شروع می کند که زمانی که در جایگاه پدر بودن یا مادر بودن باشد این تجربه را قطعاً خواهد داشت و ما با مرکز تولید انرژی دوم مواجه خواهیم شد. پس مرکز انرژی دوم مرکز ایثارهای دروغین است، چون سه مرکز انرژی پایین تر از قلب در تضاد با سه مرکز بالای قلب عمل می کنند. این یعنی شاگردانی که دچار جهل هستند و هنوز در حال تجربه هستند باید از سه مرکز انرژی پایینی عبور کرده و به سه مرکز انرژی بالایی یعنی خودآگاهی برسند که به مجموع این سه مرکز انرژی بالا مثلث اکبر میگویند که در ارتباط با خداخواهی و روند تعالی است. به مجموع سه مرکز انرژی پایین مثلث اصغر میگویند که ارتباط با خود شخص و خودخواهی دارد و روند سقوطی است. مرکز چهارم که قلب نام دارد در تعادل بین مراکز سگانه بالا و مراکز سگانه پایین است و روند صعودی دارد. هر مرکز انرژی که نگاه کنید، برای مثال مرکز انرژی انتهای ستون مهره‌ها که مرکز ریشه نام دارد، با خودخواهی، نفس، شهوت، بازی‌های ذهنی و خشم در ارتباط است و از طرفی روبروی آن مرکز انرژی 7 که مرکز تاج سر یا مرکز اراده مقتدر الهی است. چون مرکز تولید انرژی انتهای ستون فقرات فعال است، ابتدا انسان در اختیار نفس است. اما اگر روح ظرفیت داشته باشد، مرکز انرژی تاج سر فعال می شود. و فقط در این صورت است که می توانیم انسانی باشیم که در اراده خداوند است. سه مرکز انرژی پایین یا همان مثلث اصغر ارتباط با ذهن مادون انسانی دارد و شاگردی متعالی که سه مرکز بالا یا مثلث اکبر آن فعال شده ذهنش را سوزانده است و در واقع مانند عاشقی است که انرژی خداوند وارد مراکز بالایی انرژی او می شود و تجلی خداوند روی سیاره زمین می شود و انسانی است که کاملا دارای شهود است و دیگر ذهنی نیست که او را بازی دهد و بخواهد عشق را به صورت ذهنی درک کند. در مرکز انرژی دوم شما ایثار دروغین را تجربه می کنید که روبروی آن مرکز انرژی ششم هست که مرکز عشق و معرفت است. یعنی جایی که ایثارهای دروغین شما تبدیل به عشق و معرفتی می شود که دارای قدرت تشخیص است. در ایثار دروغین اگر فقیر از شما پول بخواهد، شما در دوگانگی قرار می گیرید. یا به او پول می دهید و احساس خوب به شما می دهد و می گویید من آدم خوبی هستم. یا به او پول نمی دهید و احساس عذاب وجدان پیدا می کنید. برای این ایثار شما قدرت تشخیص ندارید و ممکن است پولی که به فقیر می دهید صرف خرید مواد مخدر بشود. اما برای شاگردی که مراحل را با صبر طی کرده است و به عشق و معرفت رسیده، خالق صحنه هاست و کمک می کند و هیچ وقت در دوگانگی قرار نمی گیرد. این شاگردان در مرکز انرژی چهارم که مرکز قلب نام دارد، هارمونی را تجربه کردند.
پس تا اینجا متوجه شدیم مثلث اصغر در واقع 3 مرکز پایینی است که در سیاره زمین باید تجربه کنید. در مرکز انرژی سوم علم محض را تجربه می کنید. انسانی که خیلی روند رشد داشته باشد از مرکز انرژی 1 به 2 و از مرکز انرژی 2 به 3 می رود. انسان در حالتی که در مرکز انرژی سوم متوقف می شود و در مسیر آگاهی و معرفت قرار نمی گیرد و به علوم باطنی متصل نمی شود و ادراک نمی کند 2 حالت دارد. یا تبدیل به دانشمندی مثل استیون ویلیام هاکینگ می شود یا تبدیل به معلم معنوی می شود که فقط مسائل ذهنی مطرح می کند. ممکن است برای شما در رابطه با باز شدن چشم سوم صحبت کند یا در رابطه با سفر روح، درباره عروج، مولانا، مثبت اندیشی، خوب فکر کردن، انتشار انرژی های عاشقانه و مثبت صحبت کند. اما هیچ اتفاقی برای شما نمی افتد. چون کلمات و آن مسیر انرژی که بین معلم و شاگرد برقرار می شود دارای ارتعاش در 3 مرکز انرژی بالایی نیست که مراکز بالایی انرژی شما را تحریک کند و انسدادهای شما را از بین ببرد. مرکز انرژی سوم که علم محض است و در بهترین حالت انسانی می شود که شاگرد نمی شود و تبدیل به یک دانشمند بیخرد می شود که تکنولوژی ارائه می دهد و ما را اسیر کرده و با این افراد جهان ما تبدیل به جهانی می شود که در تکنولوژی پیشرفت می کند. اما خرد و سطح آگاهی معنوی پایین می آید. نگاه انسان‌ها نگاه بیرونی به جهانشان است. انسانی که از درون جهان را نبیند و سوالات بیرونی را در درون خودش دنبال آن نگردد دارای خرد نمی شود. روبروی مرکز انرژی 3 مرکز انرژی 5 قرار دارد که هوشمندی و خلاقیت است. مرکز پنجم مرکزی است که ما به امید خداوند قرار است به آن اعتقاد پیدا کنیم که در بعضی جاها از آن شما به عنوان بعد پنجم میشنوید. این مرکز انرژی پنجم عالم پنجم و سیاره پنجم را دارد. پیوندگاه شما باید در مرکز انرژی پنجم قرار گیرد. پیوندگاه چیست؟ فرایند مرکز تولید انرژی در کالبد انرژی شما است. یعنی شاگردی که فقط انتهای ستون فقراتش فعال است، پیوندگاهش در انتهای ستون فقرات است. مثل انسانی که شهوتش زیاد است. انسانی که ایثار دروغین می کند، پیوندگاهش در ناف است. انسانی که فقط علم محض کار می کند، پیوندگاهش روی شبکه خورشیدی در زیر پرده دیافراگم است. این پیوندگاه می تواند در لحظاتی پایین و در لحظاتی بالا بیاید. پس این پیوندگاه حرکت می کند. ما می توانیم انسانی را داشته باشیم که گاهی اوقات خودخواه است، گاهی اوقات عذاب وجدان می گیرد و شروع به کمک به انسانها می کند. ممکن است دانشمندی داشته باشیم که علمگرا است، اما لحظاتی هم دچار ایثار می شود و لحظاتی هم می تواند انسان خشمگینی باشد. بنابراین پیوندگاه فرایند مرکز تولید انرژی است که در واقع می توان گفت که نقطه عطف گفتگوهای ذهنی، افکار، رفتار و آنچه که شما به دنبال آن هستید است. اگر انسداد مرکز تولید انرژی قلب را از بین ببریم، می توانیم انسانی باشیم که قلبش دارای ارتعاش است و قابلیت تبدیل انرژی خداوند به نور قلب یا همان نور سبز را دارد. در این صورت این شخص انسانی می شود که یک حوزه الکترومغناطیسی اطراف خود دارد. حوزه الکترومغناطیس یعنی سپر دفاعی که در شکل 5 می بینید. مراکز انرژی شما از سپر دفاعی تغذیه می کند که آن را با نام حاله می شناسید که این حاله غلط است که همان گازهای خروجی از بدن است. ما فقط حوزه الکترومغناطیس داریم که برای بعضی ضعیف و برای بعضی دارای شکاف است، مانند افرادی که دارای اعتیاد هستند یا شکست‌های عاطفی سنگین خوردند. برای بعضی از اساتید
حوزه الکترومغناطیس آنها چندین متر و یا حتی به کیلومترها هم گسترش پیدا می کند. تعیین میزان انرژی خود. کف دستها را روی هم قرار دهید و بمالید. متوجه می شوید که یک انرژی از یک طرف به طرف دیگر برخورد می کند و برمیگردد. این انرژی که می چرخد حوزه الکترومغناطیس شماست که آن را در شکل 6 می بینید. این حوزه الکترومغناطیس برای انسان‌های عادی 2.5 اینچ معادل 6 سانت و 35 میلیمتر است و برای افرادی که روی کالبد انرژی و آگاهی خود کار می‌کنند حدود 10 سانتی متر است. کسانی که این انرژی در کف دست‌هایشان ضعیف است و یا اصلاً چیزی حس نمی‌کنند باید روی سطح انرژی خود کار کنند. حوزه الکترومغناطیس شما را در برابر تشعشعات و ارتعاش‌های فضای اطراف شما محافظت می‌کند. مثلث اصغر باید حرکت داده شود و مثلث اکبر و ادراک را در قلب به هم برسانیم تا منطبق شوند و با انطباق 3 مرکز بالایی و 3 مرکز پایینی ستاره داوود یا همان ستاره 6 رأس تشکیل می شود و زمانی که این انطباق در مرکز قلب اتفاق بیفتد برای شما قابلیت دستیابی به قدرت درونی شکل می گیرد که این زمانی است که شما به روشن ضمیری می رسید. زمانی که شما سفر روح دارید، زمانی که شما خواب نمی بینید و سفر ارادی می کنید. خواب‌هایی که عموماً مردم می‌بینند کنترل نشده و غیر ارادی است. این خواب‌های غیر ارادی یک نقشه و دام است و فیلمی هست که پخش می‌شود و موجودات تک عنصری از انرژی شما تغذیه می‌کنند و به همین خاطر است که شما در خواب‌هایتان هیچ نقش و اراده‌ای ندارید. برای مثال اگر بین 2 درب قرار بگیرید نمی توانید انتخاب کنید که از در چپ و یا از در راست بروید چون شما با انرژی خارها اتصال پیدا کرده اید باید یاد بگیرید در خواب بیدار و هوشیار باشید. چرا مثلث اصغر را حرکت می دهیم و آن را حذف نمی کنیم؟ کسانی که روی بحث خودشناسی کار می کنند، امیال و غریزه ها و مراکز انرژی پایینی را نفی نمی کنند. این یعنی نباید فقط سکس داشته باشید و یا فقط ایثار دروغین را تجربه کنید یا فقط علم محض را تجربه کنید، بلکه باید به سمت نور و خداخواهی بروید. آتشدان را در نظر بگیرید. این یعنی شروع انرژی از پایین است. پس نباید 3 مرکز انرژی پایینی را نفی کرد، بلکه قطعاً باید شما دارای دانش شوید. قطعاً باید به دیگران کمک کنید و ایثار داشته باشید و همه این تجربیات را باید داشته باشید. اما باید در انطباق مراکز انرژی بالا و پایین با هم شما به تعادل برسید. ایگو تجلی 3 مرکز پایینی انرژی شما هست. یعنی شما یک شخصیت زمینی دارید که این هویت زمینی از چیزهای اکتسابی که پدر و مادر و مدرسه به شما آموزش داده‌اند را شامل می شود. علاوه بر این شامل چیزهایی که جامعه به شما تحمیل می کند و یا در ژن شما به صورت ارثی هست. مثل ژن تنبلی که ایگو هست. کسانی که کار خیر انجام می دهند اما در پشت کار خیر ایگویی وجود دارد. بدانید که می توان ایگوهای شما را به عنوان ناظر بیرونی به شما نشان داد. کسی که مرکز انرژی ریشه در پایین ستون فقراتش فعال است، وابستگی را تجربه می کند. باید بدانید که فرزند شما متعلق به شما نیست. فرزند شما یک روح آزاد است. زمانی که شما پدر و یا مادر شدید، نباید این طرز فکر را داشته باشید که من می‌خواهم یک فرزندی را برای خودم پرورش بدهم و برای شخص خودم می‌خواهم باشد و از مالکیتش لذت ببرم و در زمان پیری هم تا می‌توانم از این فرزند استفاده کنم و تنهایی‌هایم را با او پر کنم. والدین باید عشق و معرفت یعنی مرکز تولید انرژی 6 را تجربه کنند.
و شخصی که مراکز تولید انرژی 4 و 5 و 6 او دچار انسداد باشد، در زندگی وابستگی را تجربه می کند. از دیدگاه هستی شناسی، شما در دنیا به هر چه وابسته باشید، آن را از دست می دهید. به همین خاطر است که سیاره زمین مدرسه و کارگاه عملی علوم باطنی است. هر اتفاقی که در زندگی شما می افتد، بستگی به پیوندگاه انرژی شما دارد. اگر پیوندگاه خود را تغییر دهید، اتفاقات زندگی شما هم تغییر می کند. همه انسان‌ها مأموریت کیهانی دارند و باید از ایگو رها بشوند. شاد بودن و منبسط بودن کمک به برطرف کردن انسدادها می کند و مثلث اکبر حرکت می کند.